ما میخواستم در خدمت شما این رو بگم که عزیزان من که انسان را که برایش مشکلات مایا، انسانی که برایش کرایسیس مایا، انسانی که برایش هزار طرف مصیبت ها هجوم میره، انسانهای دانا، انسانهای هوشیار، انسانهای با خدا از این فرصت ها، از این مشکلات و از این مصیبت ها انسان سرفراز برمشه. اونهایی که با خدا هستن، اونهایی که با اهل بیت هستن، اونهایی که با حضرت زهرا سلام علیها هسته. مو اگر زندگی اهل بیت را توخ منی که سراسر زندگی از اهل بیت علیهم السلام پر از مشکلات است، پر از مشکلات بوده و پر از مصیبت ها بوده. لیکن اهل بیت علیهم السلام از این مشکلات سرفراز شدن، از این مشکلات را که روبروی بودن در فرصت تبدیل کردن، به اپورتونیتی تبدیل کردن، به موقع که است مواقع را به دست آوردن. مو شما باید از من این چیز را باید در ذهن خود باید بیاری که زندگی انسان بغیر مشکلات، بغیر کرایسیس، بغیر مصیبت ها امکان نداره که پیش بره. یک وقت انسان است که بابیشی فوت مونه، یک وقت انسان است که دیگو فرد خانیشی فوت مونه، یک وقت انسان است اقتصادی مسائل بریشی مایا، یک وقت انسان است که بریشی خانگی مسائل مایا، یک وقت انسان دمنی من حیث القوم تو مونه که مشکلات برای قوم کست مایا. و علمای ازمو اونام زندگیشی پر سراسر از مشکلات بوده، سراسر از کرایسیس بوده و روبرویشی حکومت های جور بودن، از لحاظ اقتصادی بسیار مشکلات داشته بودن، از لحاظ فرهنگی روبرویشی که چالنجز بوده، چالش ها بوده، اونها روبرویز نبودن. از لحاظ معنویت که است روبرویز نه یک مشکلات است، خودی انسان در معنویت نرسیدو یک مشکل است، خودی در تقرب پروردگار نرسیدو یک مشکل است. روبروی انسان یک رکاوٹ است که انسان باید طرفی از این چیز توجه کنه. زنی من برادرانی من، ما دو داستان در خدمت شما میگم که علما از مشکلات استفاده کرد و خود عاقبت بخیر کرد. دو چیز را باید توجه داشته باشین. اگر از مشکلات ما استفاده نکردم، اگر ما مشکلات مرا در زانو در آورد، اگر مشکلات مرا نابود کرد، ما عاقبت بخیر نیستم، عاقبت شر میشم. اگر ما از مشکلات استفاده کردم، اونجا که است عاقبت بخیر میشه انسان. بسیاری از انسان ها هست عزیزان من برادران من که مشکلات کی مایا، مشکلات هر چی ما نمیگم که چیه. انسان ممکن در مشکلات خانگی مبتلا باشه، انسان ممکنه در مشکلات پیسه مبتلا باشه، انسان بعض وقت عاقبت شر مونه، نه عاقبت بخیر، عاقبت شر مونه. شما تو یک موضوعی بسیار جانانه موضوع است که امام حسین و رهبری بحران از مکه تا کربلا، یعنی امام حسین علیه السلام وقتی که از مکه رئیس شد تا از مدینه رئیس شد، در مکه رسید، از مکه رئیس شد تا کربلا، بحران برای بحران روبرویشی بود، روبروی امام حسین علیه السلام بود. و چطور این بحران را امام حسین علیه السلام استفاده کرد و به یک فرصت تبدیل کرد، به یک اپورتونیتی تبدیل کرد و یزید را نابود کرد، بنی امیه را نابود کرد و یزید مولد لعن قرار گرفت تا ابد را. این برای ما شما درس است زنی من. در دل هر مشکلی و مصیبت فرصت ها و مواقع کلان و بزرگتر که است پوشیده و مخفی است که افرادها و انسان های بزرگ و قادر و اونای اهلیت دارن که مشکلات را به اپورتونیتی که است، به یک موقع، یک مواقع که است تبدیل کنه. زنی من برادرانی من، چی مشکلات خانگیه، چی مشکلات سیاسیه، چی مشکلات قومیه، چی مشکلات فردی است، چی مشکلات اقتصادی است. تمام امام های ازمو سیرتی از نار توغ منی زنی من، از امام علی علیه السلام بگر، از ذات رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم بگر تا امام زمان علیه السلام در مشکلات گرفتار هستند و از این مشکلات نداره احسن وجه داره استفاده مونه. زندگی انسان ما شما رو بگم که بغیر مصیبت نیه، برای انسان مشکلات که است مایا. لیکن متاسفانه وقتی مو منی معاشرے خود توغ منی، من حیث القوم کی وقتی مو توغ منی، من حیث مسائل فرهنگی را کی توغ منی، مسائل خانگی را کی توغ منی، مسائل فیملی ایشوز کی توغ منی، افرادها در مرحله اول از من مشکلات را متوجه نمیشه که ما در مشکل گرفتار هستیم. یک قوم اگر در مشکلات گرفتار باشه و او قوم من حیث القوم، یعنی اجتماعی قوم، چی رهبر شی بگر، چی عوام شی بگر، اگر متوجه مشکلات نشنه، اینها مشکلات کجا برسه که در یک فرصت تبدیل کنه، به یک موقع که تبدیل کنه. زنی من برادرانی من، عزیزانی من، شما این مشکلات را باید تبدیل کنی به یک اپورتونیتی، باید تبدیل کنی به یک فرصت ها، باید تبدیل کنی به مواقع تبدیل کنی. لیکن من معاشرے خود توغ منی
از بال بگیر تا تار اصلا متوجه نیست که ما در مشکلات ما گرفتار هستیم. ما سیاسی مشکلات گرفتار هستیم، ما فرهنگی مشکلات گرفتار هستیم، ما اقتصادی مشکلات گرفتار هستیم، ما فیملی ایشوز از ما چقدر در مشکلات کسته گرفتار است، چقدر زیاد شده فیملی ایشوز ما، دیورس چقدر زیاد شده، طلاق ها چقدر زیاد میشه، کلیشش بین خانه ها چقدر زیاد شده، ریزه گپ ها که در من خانه درو پیدا میشه او به عنوان یک بحران در صورت میگیره، به عنوان یک کرایسیس در صورت گرفته. ما شما متوجه نیستیم از من. افرادهای مذهبی، افرادهای علما، افرادهایی که در رأس کارهای مذهبی قرار دارن، اینها در مرحله اول باید توجه کنه که بحران روبروی ازمو قرار گرفته و ما بین بحران قرار گرفتیم، گرفتار هستیم و بفهمه که کدام بحران است یار، بفهمه. ما شما در بحران نمیفهمی که بحران از ما کدام است، سردرگم هستیم، گیج هستیم، نمیفهمی که بحران فرهنگی است، بحران سیاسی است، بحران اقتصادی است، بحران فیملی است. متوجه نیستیم. چرا متوجه نیستیم؟ چون که در برای شکم خلقی هستیم، در برای شهوت خو مکست ما شما گرفتار شدیم، ما شما در جنسی مسئله خو گرفتار شدیم، ما شما در برای هوا و هوس های خو گرفتار شدیم، ما شما در برای چند روز دنیا که ما رنگارنگیش گرفتار کرده، ما دزی گرفتار هستیم. عزیزان من، برادران من، لذا این گوار که در خدمت شما میگم اینها را در دقت کسته گوش کنین، بیرسندین مطالب را در برای یک دیگه خوب برای یک دیگه کسته بیرسندین. لذا ما میگم که بحران دو جنبه داره، دو جهت داره، بحران دو قسم است. منی کوره یک بحران دو جنبه هسته، دو دایرکشن ما میتونی از بحران استفاده کنی. هر بحرانی که یک نظام را، یک خانواده را یا یک سیستم را که مختل مونه، یک بحران یا یک کرایسیس، د منی امزو کرایسیس، منی امزو بحران، منی شکم نظام را مختل مونه، سیستم را مختل مونه، فیملی نظام را مختل مونه. خدا شاید منی امزی بحران که است نکات مثبت و نکات پوزیتیو هم است. افراد ها میتونن امزی بحران خلاقیت ها را ایجاد کنن، بحران از امزی بحران ها میتونه صاحب ابتکارات را به وجود بیاره، نوآوری را به وجود بیاره. مثلا ما در منی مسائل سیاسی میگن، یک قومی که مسئله سیاسی گرفتار است، مثلا در افغانستان ما میگریم، موز لحاظی در افغانستان در مسائل سیاسی کیسه گرفتار است، روی بریزمو پشتون قرار گرفته، روی بریزمو ازبک قرار گرفته، روی بریزمو مسائل قومی کیسه گرفتار هست. شما سربرای ازمو دزی کرایسیس سیاسی چطور میتونه که خود تبدیل کنه به یک از این کرایسیس تبدیل کنه به یک اپورتونتی و به یک فرصت و به یک مواقع، چطور تبدیل میتونه؟ عوامی افغانستان، مردم افغانستان، لیدرای افغانستان تا چندین سال رای درو نمیفهمن که ما در روی بری مو بحران مو چی است و ما چطور از استفاده کنیم. از من برادران من، دانش آموزای ازمو، دانشجویان ازمو را، استودنت ها را که درو کدماکر، یعنی مستقبل ازمو را موردی هدف قرار داده دشمن. علما، بزرگان، لیدرها متوجه نیست که بابا این بحرانی که کشت و کشتارم ده، بحران سیاسی که هم ده، مستقبلی جوانهای ازمو را، گل بچای ازمو را که آینده قوم برای زنا کست متکی است، اینها را درو از بین برده رایه. مستقبلی درو چی کار میشه درو؟ متوجه نیستیم. چرا؟ چون که ما بحران خیال نمونیم، چون که ما کرایسیس کیسه خیال نمونیم تا از این کرایسیس استفاده کنیم. مسئله کویته ما میترسته زنی من، مسئله کویته ما میترسته. 20 سال کشت و کشتار شد، 20 سال تباہ و بربادی ها شد، 20 سال جوانهای از مرا، 20 سال خانم بیوه ها شد. ما شما عبرت نگرفتیم از این بحران ها، از این بحران کشت و کشتار. بعضی هم آمدیم در استرالیا، بعضی هم رفتیم در یورپ، بعضی هم رفتیم در یگو ملک دیگه مهاجرت کردیم، در ملکا مهاجرت کردیم. اونجا که در یورپ که آمدیم چیمای مواس شد، اونجا که آمدیم دلار یا استرالیا را دیدیم که لخشندوک است، یک بلوک مر سلیپ داد. گاڑی دمنی کویتا سایکل نداشتیم، موتورسایکل نداشتیم. آلی دمنی استرالیا در هر خانه از مو گاڑی است، منی هر فرد یک گاڑی داره، دمنی خانه 4 گاڑی است. اگر یک DC یک کمیشنر کی در کویتا بود، دامو در استرالیا کی هم ده اونمو ویلیو داره. یک کارگری که معمولی کارگر است، اونمو ویلیو داره. یک بحران است دیگه. از منی فرهنگی کویتا آمدیم، دمنی فرهنگی استرالیا قرار گرفتیم. از منی فرهنگی وطن آمدیم، دمنی استرالیا قرار گرفتیم. دیگه کلچری که مختلف کلچر دیگه است. اینجا مچطوری بحران ما خود سنبال کنم. بعضیا خود گم کرده گزانی من،
بعضیا خود در پرده ها گم کردن، بعضیا خود در نالچه ها گم کردن، بعضیا خود در گاڑی ها گم کردن، بعضیا خود در سیالداری ها کست گم کردن. لیکن اگر مو من حیث القوم از این کویتا اگر از وطن هجرت میکردیم و رفتیم در استرالیا، چون که مو از یک بحران رفته در یک بحران دیگر رفته قرار گرفتیم، اگر مو استفاده میکردیم متوجه میشدیم که ما در کویتا در چی بحران بودم، در وطن در چی بحران بودم، ما از استفاده میکردم. ما نو نسل از ما که دیگه برای از ما که در کویتا هست در وطن است، ما نسبت به ازنا لا پروا نمودم. باید ما برنامه ها در سطح کلان باید ما جور میکردم عزیزان من، برادران من. لیکن مو شما جور نکردی در سطح کلان برنامه. مو شما امادی در کارهای شخصی مبتلا شدیم، مو شما در گاڑی ها مبتلا شدیم. وا اینی رو مگه دنیا، اینی رو مگه بهشت روی زمین. اینقدر در مادیگرایی گرفتار شدیم، اینقدر در مسائل جنسی گرفتار شدیم، اینقدر در مسائل شهوت گرفتار شدیم، اینقدر در دنیاداری که است که فقط خانه، فقط پارتی، فقط سالگیره، فقط از این چیزا گرفتار شدیم که من حیث القوم که مو شما آینده از مو شما در چی مشکلات مو روبرو هستیم مو دغه مزنا نشدیم زنی من. بعضی میگن انسان در گوشای خود کست از گوشواره میزنه، بعضی تیتو جور مونه، بعضی مویای خود عجیب جور مونه. بابا تو اونمزو کویچه زلبی نالی هم دی دونمونج درو در استرالیا هم دی در یوروپ هم دی، تو چی خود گمونی درو؟ این مگه کوتا فکری، این مگه که بابا ما وقتی که هم دوم از مشکلاتی کویچه هم دوم، ما باید از این کرایسیسی که بور کدوم خود یک جای دیگه هم دوم، ما باید از این بطوری احسن ما باید تبدیل خود استفاده کنم. ما استفاده نمونم درو، نه جوان های ما استفاده کرد، نه من اجتماع مو استفاده کردی. مسائل خانوادگی که الا ماشاءالله زیادتر شد، مسائل ایشو فیملیز کی ماشاءالله الا زیادتر شد، دیورس کی ماشاءالله که تعداد زیادتر شد، ریشوش باید که بال بره، هم چی در کویتا هم چی در استرالیا و در یورپ کسته. لذا بحران را انسان وقتی تعریف شیمونه تو کنه که برای بحران مختلف تعریف ها شده و ما میخوایم که امروز در خدمت شما دو تعریف را که دفعه قبلم در خدمت شما گفتم و اینها را توجه کنید زنی من، دفعه قبل نشد که ما تفصیل در خدمت شما گفتم، خدا کنه نیچ ازمو بند نشنه. یک تعریف بحرانی است که بحران بعضی ایر گفته جامعه شناسان که بحران حادثه است که موجب سبب و ریزن سردرگمی و حیرت افراد میشه. قدرت فهم و درک منطقی را که از بحران و کرایسیس مگزگیر از افرادها میگره. واقعا نمیتره. بحران پیسه، بحران فیملی، بحرانی که است شهوات، بحران سیالداری، بحران طلاق، بحران سیاسی بعض اوقات سبب میشه که یک عده از عوام را سردرگم کنه. چیکار کنه؟ بعضی قدر دمیز بحران گم میشه، سردرگم میشه، حیرت زده میشه، درک نمیتونه مسئله خوره، دیگه نابود است، برای همیشه هلاک میشه. چی من حیث الفیملی گر بگیری، چی من حیث الاجتماع بگیری، چی من حیث الاقتصاد بگیری، چی من حیث یک سیاست بگیری، یک قوم بگیری. توجه نمونی طرف بحران سردرگم میشه. لذا بحران را جامعه شناسان علمی تعریف کرده که بحران حادثه ای است که موجب سردرگمی میشه، سردرگم میشه، افرادها گم میشه، حیرت زده میشه. مردم از ما که حیرت زده. تعریف دوم که بحران چیه؟ وقوع ناگهانی یک حادثه و غیر منتظره، یک اتفاقی که بسیار توجه فوری داره نسبت به ازو. مسئله کابل که درو جوان های مکشه، جوان های موردی هدف قرار داده از زنی من، توجه فوری نیاز داره، توجه فوری. وقتی مسئله کویتا که طلاق ریشویشی بال مورد، توجه فوری نیاز داره. اینا بحران است. فیملی ایشوز که در منی مردمی از جوان های پیدا میشه، اینا یک بحران است. توجه فوری نیاز داره، توجه فوری. نه وقوع درو میشه، حادثه درو رونما میشه. در نظر از من منیزی دو تعریفه که ما کدوم، یک چی که مردم سردرگم است بنابر یک جامعه شناس، یکی که نیاز به توجه فوری داره. ما از این دو تعریف ایت استفاده مونم که یکشین برای امت رسول خدا، برای پیروکارهای اهل بیت علیهم السلام هست، یکشی برای خود اهل بیت علیهم السلام هست. یعنی که در تعریف دوم که رجوع کردن به طرف بحران و بحرانی که فهمید و تصمیم جدی و فوری گرفتن او اهل بیت علیهم السلام بود. بحران ها را متوجه شدن. رسول گرامی اسلام بحران کفار مکر که است متوجه بود. امام علی علیه السلام
بحران معاویه متوجه بود، امام حسن علیه السلام بحران بنی امیه متوجه بود، امام حسین علیه السلام بحران یزید را متوجه بود، امام سجاد علیه السلام بحران بنی امیه را که متوجه بود، مروان ابن حکم را بحرانش متوجه بود، عمر ابن عبدالعزیز بحرانش که متوجه بود، امام محمد باقر علیه السلام، امام جعفر صادق علیه السلام جنگی که ما بین بنی امیه و بنی عباس قرار گرفته بود یک کرایسیس توجه بود ظالمان. حضرت امام موسی کاظم علیه السلام بحران هارون رشید را متوجه بود، امام رضا علیه السلام بحران مامون رشید را متوجه بود، حضرت امام حسن عسکری علیه السلام بحران مهدی و غیره را که بنی امیه بود متوجه بود، امام زمان علیه السلام در این زمان بحران ها را متوجه است. اینها زودتر فوری تصمیم میگیره، امام ها زود تصمیم گرفتن، لیکن از اول بک دمزی طول 12 امام که 14 معصومین که زندگیشون تومنی از یک لبه که امام های ازمو از بحران ها توجه کردن و تصمیمات زودتر گرفتن، فوری فیصله ها کردن، اقدامات بسیار بجانب که استعمال کردن، از اون طرف عوام سردرگم بود. ازانی من برادرانی من امام علی علیه السلام را توخمنی دمنی نیجو بلاغه بود بیخانین، امام علی پستر شده بود، امام علی ناراحت بود از دستی امزی کوفیه، بحران بنی امیه را متوجه نبودن. در زمان امام حسن علیه السلام بحران صلح را متوجه نبودن که درو امام حسن چرا صلح مونه اماده گفتن یا مزیل المؤمنین، تو کسی هستی که صلح کن درو مؤمنین ذلیل بونی، الله اکبر امام را درو بودن که تو درو ذلیل سردرگم بودن دیگه، سردرگم بود بنابر تعریف قرآن را که روبرو میشه مختلف افراد ها هستن. یک لیدر قوم بحران را که متوجه میشه، یک سربرای یک خانه بین من حیث یک فیملی ایشوز متوجه میشه که خانه از چی بحران گرفتار است، یک مسئله اقتصادی است که متوجه میشه که ما مسئله اقتصادی روبروی میں بحرانی و کرایسیس اقتصادی است، مسائل سیاسی بیتر. لذا از لیدر بگر، از سربرای خانه بگر، یک فرد را بگر که روبروی بحران شده، این ما باید خصوصیاتش باید متوجه باشی. اگر این خصوصیات مابینش نبوده زنی من، این بحران را تبدیل به یک اپورچونیتی یا یک موقع از استفاده نمیتونه، این را تبدیل به خلاقیت نمیتونه، این را تبدیل به ابتکار نمیتونه، این را تبدیل به از این نمونه که ما یک پازیتیو چیزها را از این بحران ما استفاده کنیم. لیدرها معمولا یک صفات بارشی ایه که مردم را هدایت میکنن زنی من. پیش در خدمتش من گفتم که رسول خدا حریص بود برای هدایت افرادها، برای هدایت جامعه، برای هدایت امت خود. ای از من بسیار از بال اگر توخ کنی، از تا اگر توخ کنی دمنی یک قوم یک لیدر از من لیدر همیه که او توخ کنه که مردم از من در کدام بحران گرفتار است و ما اینا هدایت کنن به طرف راه راست. یک سربرای خانه باید توجه کنه که زنی از ما، اولادی از ما، دیگه فیملی افراد فیملی از ما در چی بحران ما گرفتار است ما اینا را هدایت کنم. هدایتی در کدام مشکل اولاد ما گرفتار شده، کدام مشکل زن ما در کدام مشکل گرفتار است، کدام مشکل بابی ما گرفتار است، خوار ما گرفتار است، بلار ما گرفتار است، ما یک تبدیل کنم، اینا را هدایت کنم. زنی من روایت است که یک فرد در یک خانه خود زندگی مونه بابا و اولاد والدین باید اولاد خورا از جهنم نجات بیده. جهنم نجات یعنی چی؟ یعنی راه راست بیده، راه راست بیده. کار اساسی که اهل بیت علیهم السلام کرد یکی از خصوصیات بارز بسیار روشن چی همی بود که اینا است هدایت همیتر بزرگان کاشی هدایت کنید، برنامه های مختلف داشتن، در مسائل ایشوی خانوادگی، مسائل فیملی پرابلمز، مسائل که ریلیشنشیپ ایجاد میشه بین زن و شوهر، طلاق در صورت طلاق میخواهید طلاق صورت میگیره، یک بحران است زنی من، یک بحران است. باید این شوی، باید این شوهر، باید این زن بسیار در خوب انداز باید هندل کنه، باید در خوب انداز که تبدیل کنه برو به طرف هدایت یک دیگه خود بره، نه اینکه یک دیگه خود که سرکوب کنه، نه اینکه یک دیگه خود نابود کنه، نه اینکه یک دیگه خود آبرویش رو ببره، نه زنی من، بلکه هدایت کنه، هدایت کنه، استایل دیگه خود بگیره.
یکی از چیزهایی که میتونه انسان بحران را تبدیل کنه به طرف فرصت، یک مواقعی که به دست بیاره، یک خلاقیت را ایجاد کنه، نوآوری را ایجاد کنه، او یکی هدف باید واضح باشه. زنی من هدف باید واضح باشه. هدف کارهای هدفی از مو شما مذهبی هاییه که مو مردم را باید به طرف هدایت ببری و اسلام اول خود باید طرف هدایت ببری، خود طرف هدایت ببری. هدف سربراها باید معلوم باشه. مردم از ما مشکلات اقتصادی گرفتار است، مردم از ما در مشکلات فرهنگی گرفتار است، مردم از ما در مشکلات خانوادگی گرفتار است. ما باید اینا رو بفهمیم. واقعا امروز ما در نظر از ما تقسیم کار شونه. یک از عده علما باید کارهای فیملی ایشوز باید تمام مسائل چه از لحاظ نفسیات و از لحاظ روایت باید بررسی کنه، برای عوام باید برسونه. یک عده باید مسائل اقتصادی را حل کنه، یک عده باید مسائل فرهنگی را که باید حل کنه. هر تقسیم کار است. مو هدف موازی نیست من حیث القوم، حتی من حیث الخانه هدف که است باید واضح باشه. زنی من و یک چیزی که منیزی که مشکلات رو ما تبدیل کنم به فرصت، وی است زنی من برادرانی من مشوره پیش دفعه ما مختصر است. بسیار اهم مسئله ایه که ما اگر میخواهیم از مشکلات استفاده کنیم و مشکلات رو به یک فرصتی تبدیل کنیم، مشکلات به یک مواقعی که به دست بیاریم تبدیل کنیم، مشکلات رو به خلاقیت تبدیل کنیم، مشوره بسیار زیاد مهم است. خدا نجات بده، خدا نجات بده از عجب، خدا نجات بده از تکبر، خدا نجات بده از اینکه ما برای خود فقط اتفاق کنیم، متکی باشیم برای ذهن ما هر چیز فهمیدیم. امروز دیار چون باشه من اگر این رو گفتیم که ما هر چیز ما خود فهمیدیم، این کار تمام است. امروز اگر فهمیدیم که هر چیز ما هستیم، اونو روز زنی من برادر و شعبیرهم فی الامر مشهور از اهم اصولی از است که از مشکلات تبدیل کنیم به یک مسئولیتی به فرصت. مشوره نکنیم، چی سیاسی مسائل اجرا مشوره نکنیم، چی فرهنگی مسائل اجرا مشوره نکنیم، چی خانگی مسائل اگر شوهرها مشوره نکنیم، اگر زنها اکسپرت مشوره نکنیم، باور کن خانها تمام شه، باور کن قومها تمام شه، باور کن سوسایتی ها تمام شه، باور کن ملت ها از بین موره. متوقنی در جنگ خندق رسول خدا از سلمان فارسی که در خدمت شما گفتم استفاده کرد از مشورهش. مروان ابن حکم وقتی پیغام یزید را میره در مدینه پیش امام حسین علیه السلام، امام حسین بسیار در متانت نسای مروان را گوش منه. مروان یک غلیظترین، یک پلیدترین انسان بوده، گوش منه که درو چی میگه. مشوره بسیار اهم چیز است. عزیزان من، برادران من، ما شما گزارش میکنم مسائل خانوادگی خوره، مسائل فرهنگی خوره، مسائل سیاسی خوره، باید شما کدی اطرافی های خوب اونایی که برش ترست دارین مفهمین که متوجه شوشه که از درمیان بگذارین. هر کس رم نه، اونهایی که ترست دارین بریشی، اونهایی که متوجه هستین بریشی، اونهایی که مفهمین که یک مسئله از مرا حل مونه، مسئله از مرا حل مونه. یکی از چیزهایی که انسان میتونه مشکلات را تبدیل کنه به فرصت و مواقع و خلاقیت و نوآوری در استقبال سختیه ها باید بره، باید آماده باید باشه که مشکلات ماه سنت الهی میگه که ما شما در مشکلات گرفتار میشیم. لیبلوکم ایکم احسن عملا در القرآن. ما تو را آزمایش میکنم، ما تو را آزمایش میکنم، از سکس تو آزمایش میکنم، ما تو مسئله جنسی تو آزمایش میکنم، امتحان میگیرم. ما از تو از دنیا پرستی آزمایش میکنم، ما از تو از زن تو آزمایش میکنم، ما از تو از شوهر تو آزمایش میکنم، ما که تو پیسه تو ملاوشه تو را آزمایش میکنم. دنیا یعنی سراسر آزمایش میکنم. لیبلوکم تو بلا مبتلا، تو در امتحان مبتلا ایکم احسن عملا. کدام شما عمل انجام، کدام شما سرفراز بود میشین